درس بعدی ما قطعه در بیات ترک هستش. این درس بیشتر برای تمرین دست چپ خیلی کاربرد داره و بیشتر باید روی دست چپ تمرکز کنیم. خب اینجا باید سی رو با دست راست زد، بعد 3 بار با دست چپ زد. بعد سل رو میزنیم، بعد 3 بار با دست چپ سی رو میزنیم. به این صورت. برای شمارش 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. قسمت بعدی میایم سی رو میزنیم، بعد فا سل لا، فا سی فا سل لا، 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. پس خط اول چی شد؟ به این صورت بعد بزنیم. به این صورت. بعد توی خط دوم سی سل لا سی، سی لا سی دو، بعد سی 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 سی، بعد سل سی سی سی. پس خط دوم هم به این صورت هستش. توی خط سوم بعد سی می ره دو، سی می ره دو، سی ره دو، سی سی دو سی لا، سی سی لا سل. توی خط چهارم راست چپ راست میزنیم. حالا فا سل لا سی و دو سی لا دو سی فا سی. دوباره این قطعه رو براتون میزنم که بیشتر یاد بگیرید. به این صورت.